با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، امیدوارم که ایام به کامتون باشه و در این روزهای بهاری در کنار مشکلاتی که داریم بتونیم روحیه خوبی داشته باشیم و متاسفانه افراد زیادی به خاطر این مسائل اخیر ویروس کرونا و غیره جانشون از دست دادن و خانواده زیادی درگیر ناراحتی و غم و غصه هستن که امیدوارم شماها هم پاشین سر پا و یه سری ورزش‌ها و تمرینایی رو انجام بدین که بتونید لااقل سلامتیتون رو حفظ کنید و نذارید مشکلات زیادی به سراغتون بیاد. خب در ادامه برنامه پیش که طرز صحیح نشستن پشت میز کامپیوتر و طرز استفاده درست از وسایل کامپیوتر و غیره رو براتون توضیح دادم، در این برنامه به یه سری ورزش‌های تقویتی برای ناحیه گردن و شونه و دست‌ها میپردازیم که تمام این مایچه ها را تقویت بکنیم که باعث پیشگیری از ناراحتی‌های ناشی از کامپیوتر بشیم. همونجوری که اشاره کردم به خاطر تکرار زیاد در طی روز که یه سری مایچه مرتب باعث کار بکنن و فرم اشتباه بدن که تمام انگشتا و مچ دست و گردن و شونه و همه در فرم اشتباه باعث کار بکنن و همچنین عدم حرکت بدن و سکون بدن باعث میشه که در موقعی که مطلبی میخونی یا کاری میکنی بدن روز به روز ضعیفتر بشه و دچار بیماری بشه و که در نهایت مشکلات خیلی زیادی برای ما میتونه به وجود میاره. به همین خاطر در کنار این که اون تمرینایی که هفته پیش نشون دادم در طی روز یکی دو سه دفعه تکرار میکنید، به یه سری نکات دیگه هم باعث توجه بکنیم که این تمرینا رو برای تقویت ناحیه شونه و گردن نشون میدم که برای پیشگیری از بیماری ناشی از کامپیوتر خیلی مؤثره. در کنار این تمرین ها باعث یک سری جنرال اکسرسایز و یا تمرین ها و ورزش ها برای کل بدن انجام بدین که از راه رفتن، پیاده روی گرفته تا دوچرخه سواری، تا رفتن به باشگاه و جیم، تا شنا، تا کوهنوردی، هر تمرین و ورزشی که شما دوست دارید انجام بدید، چرا که اثرات خیلی زیادی برای شما داره. یه نکته کوتاهی من در رابطه با تفاوت بین تمرین و کار زیاد بگم. ببینید کار رو وقتی شما حتی کامپیوتر رو پشت میز نشستن معمولا کار خیلی ساده‌ای به نظر میرسه، ولی چون تکرار میشه برای زمانهای طولانی در طی روز و فرداش دوباره همون مایچه ها تکرار کار باید انجام بدن، به همین خاطر فشار رو بدن زیاد میشه و تا جایی که اون مقاومت بدن میاره با پایین. ولی با یه سری ورزش های خاص برای ناحیه خاص بدن، کمر و شونه و گردن، دستا و یا یه سری ورزش های عمومی شما میتونید مقاومت بافتاتون رو ببرین بالا و از نظر علم فیزیوتراپی که همون بایومکانیک در این قسمت میشه، همین که بارها گفتم شما میتونید این مایچه را تا جایی تقویت بدین، این مایچه را، این بافت و اینا را همه را تا جایی تقویت بدین که بتونه 8 ساعت کار بکنه تا به اون خستگی برسه، تا جایی اینکه 5 ساعت 4 ساعت کار بکنه به اون حد خستگی برسه. پس وقتی که مایچه‌ای که ضعیف باشه، با عنوان مثال با 3 ساعت کامپیوتر اینجا درد میکنه، دقیقاً همین جایی که تمام اینای کامپیوتر درد میکنه همینجا رو فشار بدی جیغشون در میاد. و با تمرین شما میتونید مقاومت اینو تا جایی ببرین که بتونه 8 ساعت کار کنه برای شما. به همین خاطر این تمرین‌های تقویتی مکمل اون تمرین‌های روزانه در پشت میز شما هستن که باعث اینا رو اومدین خونه انجام بدین و اینا رو هم هر روز لازم ندارید انجام بدین، چون با وزنه و تقویتی هستن بهتره یه روز انجام بدین، یه روز استراحت بدین، در کنارش اون تمرین‌های نرم کننده و گرم کننده و کششی‌ها و یا تمرین‌های عمومی سلامتی و غیره و یا هر رشته ورزشی که کار میکنید اونا رو میتونید روزهای دیگه انجام بدین. به هر حال امیدوارم که با رعایت این نکات بتونیم پیشگیری بکنیم از مسائل بیشتر و مخصوصا پدر مادرایی که بچه دارن اینا رو انجام بدن، بچه هاشون هم یاد میگیرن. به بچه هاتون یاد بگید، چرا که بچه ها از سنین خیلی کم در حال حاضر از 1-2 سالگی شروع میکنن با این دستگاه ها آشنا شدن و بازی کردن و متاسفانه برای بچه ها هم خیلی مشکلات زیادی خواهد داشت که بعداً برای شما، برای بچه ها هم حتما یه برنامه خاصی خواهم گذاشت، هرچند که قبلا داشتیم در استودیو. خب
پس میریم سراغ تمرین تقویتی. دوباره مثل همیشه شروع میکنیم به گرم کردن بدن که خود اینا خودش تمرینای خیلی مفید و خوبی هستن. شونه ها رو به جلو میچرخونید، به عقب میچرخونید 30 دفعه. برای بینندهایی که ندیدن این برنامه رو دوباره اینا رو تکرار میکنم. بعد گردنتون رو میریم به چپ و راست خیلی راحت هر کدام 10 دفعه. بعد چونه رو میبریم به چپ و راست و جلو و عقب هر کدام 10 دفعه. و دستا رو هم چند دفعه میچرخونید به جلو و عقب که بدنتون یکم هم گرم بشه و هم تمرینای خیلی مفیدی هستن. و برعکس عالی. برای مچ دست و آرنج خم میکنید، میچرخونید و میایم بالا. همینو بدون هیچ نیرویی تکرار میکنید. انگشتارم میبندیم، باز میکنیم همونجوری که برنامه پیش گفتم 20 دفعه 30 دفعه. و کمرتون به چند دفعه میچرخونید از دو طرف. حالا جهت بعدی. بعد چپ و راست میرید و روتیشن چپ و راست. یکی هم جلو و عقب. خب این همش 2 دقیقه طول میکشه. حالا ما هر کدوم 3-4 دفعه انجام، ولی شما 30 دفعه هم که هر کدوم انجام بدین 2-3 دقیقه بیشتر نمیشه. بعدش بایستی برای تقویت مایچه روش‌های مختلفی هست، ولی برای شما که تو خونه هستین اگه همچی دنبلای چیزایی اینجوری داشتین که چه بهتر. اگه هم نداشتین هیچ دنبال بهونه نگردین و نگران نباشید، پولم نمیخواد بدین بابتشون. 2 تا شیشه آب نیم لیتری ورمیدین از این باتلای آب کوچکی که همیشه همراهمون داریم و با همونا کارتون میکنین. برفرض یه خانمی تو خونه است، آشپزخونه، میتونه 2 تا قوطی رب ورداره یا هر چیزی که دم دستتون هست. منتها بهتره که برابر باشن وزنه ها و با مشت ماسه هم میتونید توی جوراب بریزین وزنه برای خودتون درست کنین. پس پیدا کردن وزنه در داخل خونه هیچ مشکلی نیست. هممون میتونیم یه چیزی دستمون بگیریم، هیچ هم پیدا نکردین گوشکوبی چیزی بردارین و خودش میشه وزنه. به هر حال وزنه زیاده تو خونه، ولی باعثی وزنه باشه. مایچه رو ببینید من تمرینات مختلف نشون میدم، ولی وقتی که به تقویت اصولی علمی میرسیم باعثی روش‌های مختلفی را در کنار هم انجام بدیم. فقط هم وزنه نیست که باعث تقویت بشه. خب اولیشو 2 تا دنبل دستتون میگیرید، باز با همین دنبل شروع میکنید چرخش شونه ها که خیلی تاثیر بهتری داره به همون جلو و عقب. بعد شروع میکنید یکی اولی را شونه ها رو میبریم بالا و یواش میایم پایین. Don't drop it please slowly. عالی. حالا بچرخ به این ور. قشنگ شونه ها رو میکشیم بالا و میایم پایین. دفعه اول رو با یه وزنه نیم کیلویی 1 کیلویی شروع میکنید. همین حرکت رو با یه وزنه بعد 1-2 هفته، اول نیم کیلو، بعد یکم وزن بالاتر 1 کیلو نیم 2 کیلو انجام میدین. برای یه سری مایچه ها شما وزن بالاتر هم میتونید انجام بدین، ولی عجله نکنین برای بالا بردن وزنه. تو خونه هم انجام میدین همین 1 کیلو 2 کیلو کافیه. البته اگه هم تونستین این وزنه ها معمولا ارزونن، دونه 3-4 پوندن اینجا. میتونید 2 تا از اینا بگیرین تو خونه داشته باشین، نه جای میگیرن نه مشکل ایجاد میکنن. پس اولش این الان باعث میشه که تمام این مایچه های شونه مخصوصا این بالایش تقویت بشه و اثرات اون کوفتگی رو بیرون میکنه. خب بعد اینو میذارید بین تمرینا هم یه نیم دقیقه 20 ثانیه یه استراحت کوتاهی به خودتون میدید. بعد میرین سراغ تمرین بعدی. خب اینو میگیرید، حالا دستا رو از بغل بیار بالا، قشنگ میارین تا 90 درجه و یواش میریم پایین. معمولا ببینید وقتی گرم کردیم بدن رو، اشاره کردم احتیاج با کنترل بدن نیست، بذاریم بدن خودش بچرخه یا همین دست رو میاریم بالا. ولی وقتی تقویتی با وزن است باید کنترل شده باشه. به همون خاطر یواش میایم بالا و یواش میریم پایین. اینم 2 تا 15 تا کافیه برای این حرکت. بیار بالا، نه دستاتو بیار بالا. ببینید الان اینجا نقطه تکیه‌گاست، اینجا میشه بازی محرک. به همین خاطر چون طولش زیاده، خود وزن دست هست،
وزن این وزنه هست و این طول دست با جاذبه زمین به زمین کشیده میشه، گراویتی، که نیروی خیلی زیادی میشه. به همین خاطر برای این حرکت دنبال وزن سنگین نرید. حتی ورزشکارا هم با وزن بالا بهترین جور تمرینایی که بازوی محرک با طولانی داریم، بلندی داریم، استفاده نکنن. خب بعد که یکی 2-3 هفته بدنتون تقویت شد، باز میرید سراغ وزنه قوی تر. منتها دیگه برای این حرکت همون که اشاره کردم، با این با این 1 کیلویی 15 دفعه بزنید، با این 10 دفعه بزنید. دوباره سیم. معمولا تکرار کم میشه، وزن که میره بالا تکرار کمتر میشه که باعث تقویت سایز و لیگامنت ها و همه بافتا اینجا میشه. خب یکی بعدی با همین میریم سراغ بایسپس ها و اگه 3 حالت داریم که انجام میدیم. یکی اولیش میایم بالا و میچرخونید میرید پایین. این چرخشش باعث میشه که همینجا نگه داره. بیار بالا النا از این ور. خب این که میاد بالا بچرخون به داخل. الان اینجا الان این مایچای هست که اینجوری میره، اینا هم باعث تقویت میشن و خیلی مفیده برای ناحیه آرنج و ساعد شما و بایسپس هم که از این ور کار میکنه. یکی بعدی صاف میاریم بالا، فور آرم در واقع میاد بالا و میره پایین. تمام این مایچه ها موقع کار با کامپیوتر نیرو باید تولید بکنن، به همین خاطر حائز اهمیتی که همه اینا تقویت بشن. یکی بعدی هم پشت دست رو میاریم بالا، خیلی راحت. اینم 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا انجام میدیم. یکی بعدی در این حالت وای میستین، بعد وزنه رو اینجاتون میگیرید و همزمانی که میرین عقب دستتون هم به این حالت میچرخونید. انجام بدین النا. عالی. اینجا و اینجا. از بغلم نشون بده. بچرخ به اون ور. آفرین. آره. عالی. یک کم هم میتونید به جلو خم بشید اگه بخواید سنگین تر بکنید. این برای تقویت مایچه پشت اسکاپولا، بالای پشت شما خیلی مهمه و همچنین بازوها و غیره. این هم 2 تا 15 تا انجام میدین. خب یکی بعدی دستاتون رو از جلو میاریم بالا و میبریم پایین. یکی میاد بالا، یکی میره پایین. دوباره 2 تا 10 تا انجام میدین. خیلی عالی. خب یکی بعدی آرم الیویشن، یکی میره بالا، یکی میاد پایین. slightly slower please. خب پس ببینید شما با یه وزنه قوطی شکر نیم کیلویی یا هر چیزی که دم دستتونه میتونین نیم ساعت 1 ساعت تمرین بکنید. همینجوری تمام بدن رو میتونید تمرین بکنید و باور کنید اثرات این تمرین‌ها رو، همین حرکت رو برای خیلی از بیماری‌های گردن و شونه و اینا هم میتونین انجام بدین، یا برای افراد مسن که تو خونه نشستن یا در ناراحتی‌های مختلف شونه و گردن. منتها برای هر بیماری بنده برنامه جدایی میسازم که رو اصول رفته باشیم جلو، نمیخوام کلیت ببندم، ولی برای اکثر بیماری‌های گردن و شونه که شما احساس میکنین ناراحتی جایی دارین، این نوع تمرین‌ها مفیدن. خب تمرین‌های زیادی میشه نشون داد با وسایل مختلف. یکی از چیزهای دیگه که خیلی خوبه، یک کشی تو خونه پیدا میکنید، بعد با کش میشه خیلی تمرین‌ها رو انجام داد که بنده چند تاشون برای شما نشون میدم. کش هم همه خونه ها پیدا میشه یا تو مغازه میتونید بگیرید. که اولیشو کش خوبی که داره به یک نوع دیگه تقویت میکنه بافتا را در مقایسه با وزنه. به همین خاطر بهتره که هر دو نوعش رو انجام بدیم. اولیشو 2 تا دست رو میگیرید جلو، میتونید اندازه کش رو تنظیم بکنید، اولش زیاد قوی نباشه و 2 تا
15 تا 2 تا 10 تا در این حالت انجام بدید. یکی بعدی میکشید تا عقب و یواش 1 2 3 4 میرین تا عقب. باز میکشید 1 2 3 4 5 تا 5 میشمارین و به عقب. یکی بعدی در این حالت اول نورمال 1 پول کنترکت اند ریلکس، 2 تا 15 تا یا 20 تا این حالت انجام میدین. یکی بعدی باز میکشید و نو the same به حالا 1 2 3 4 5 میشمارین تا 5 تا به آخر برسید و برعکسش حالا دوباره 2 تا 10 تا میکشین و شل میکنید. آفرین. یکی بعدی میکشید و کاونت میکنید 1 2 3 4 5 و 10 ها مدل تمرین دیگه میشه با یک کش ساده انجام داد. برفرض اینو میذاری زیر پات النا. آفرین. حالا دستو مستقیم بگیر اینجوری، بیار بالا و ببر پایین. ببینید با یک کش ساده میشه و خوبی کش اینه که میتونین تنظیم کنین طولشو. یه جا لازمه قوی باشه طولشو کم میکنین، یک جا که خیلی سنگینه طولشو یکم بیشتر بگیرین، نیرو رو میتونین تنظیم بکنید. و یکی بعدی باز میارین بایسپس رو کار میکنید باش. ببینید الان خودش حس کرد کمه، طول کش رو کم کرد. یکی بعدی که خیلی خوبه این کش، حالا من اینجا چیزی ندارم من نگه میدارم الان فور روتیتور کاف. این کش رو دور دستگیر دری جای میبندین نگه میدارین. بعد now do this movement please. خیلی تمرین خوبیه برای تقویت روتیتور کاف. و بعد با دست دیگه next hand with the same position okay. خب این حالا now go all the way to the end, don't open your elbow close, very good, slowly now slowly return 1 2 3 4 5 بکش 1 2. فرض کنید این به دستگیر در بستین و تمرینتون انجام میدین. و 10 ها تمرین دیگه میتونید بالای سرتون بگیرید کش بیارید above your head all the way open pull و اوکی 2 تا 15 تا دوباره این حرکت رو انجام میدین. و یکی بعدی هم باز تا 5 میشمارین یواش یواش 1 2 3 4 5 و 10 ها تمرین دیگه که نمیخوام بیشتر از این نشون بدم که کنفیوز بشید. به هر حال تمرین زیاده، مهم این شما این که انجام بدین. یه سری فنرهای مختلفی هست که تو همه خونه ها هست یا خیلی از مردم دارن، تو باشگاه هست، میگیری اینجوری. این تمرین خیلی خوبیه میتونین انجام بدین با این. منتها بنده میگم از تجهیزات میخوام کمتر استفاده بکنم که شما تو خونه بتونید انجام بدین. خیلی خوب، اینم خوبه النا. بعد که اینا رو انجام دادین یه 5-6 تا برای گردنتون، گردن رو نشون بدین. خب صاف وای میسین، دست رو میذارین بالای سرتون، گردن و دستتون رو به طرف همدیگه فشار میدین. الان اینجا ببینید این مایچه ها رو میبینید، شل کن النا، ریلکس، ببینید فشار بده محکم محکم، مور. ببینید این مایچه تنز میشه، این تنز میشه. خیلی تمرین خوبیه برای دیسک کمر، اینا دیسک گردن اینا خوبن چون حرکت نمیدیم ولی تقویت میکنیم بافت‌ها را. حالا اونور رو نشون بده. هر کدوم از اینا را 3 دفعه تکرار بکنید، 20 ثانیه نگه داریم، بعدن هی 40 ثانیه، بعد 50 ثانیه تا 1 دقیقه میتونید نگه دارین، 3-4 دفعه تکرار بکنید. بعد پشت سرتون رو نشون میدین. آفرین، بچرخ. خب حالا فشار بده دست و گردن رو به طرف همدیگه. یا اگه برفرض بعدن که خیلی تقویت شد، ما فیزیوتراپیستا اینجوری میخوایم حالا هول بده نگه میداریم. منتها اینو توصیه میکنم شما با همدیگه انجام ندین چون مقدار فشار رو نمیتونید تنظیم کنید. 2 تا دست رو میذارین رو همدیگه، فشار میدین چونه پایین. آفرین. یا اگه پیش ما فیزیوتراپیستا میایین، ما اینجوری مور برید فشار میدیم، مقاومت میدیم بهش که بافت‌ها رو تقویت بکنیم، که حالا توصیه نمی‌کنیم اینا رو خونه انجام بدیم. یکی بعدی هم
یه سری کشش ها انجام میدیم. باز کشش اینو انجام بده و طرف دیگه و 2 تا دست رو به جلو ببر النا، اون کافیه. این یکی رو نشون بده. باسنتون رو ببرین عقب. آفرین. بکشید تا جایی که میتونید. بعد 20 ثانیه 30 ثانیه نگه داریم. بعد از همینجا بریم بالا بالا روی پنجه های پاتون. عالی. و میایم پایین. حالا میریم به عقب بغل. بعد میایم به طرف اونور. هر کدوم از اینا 3-4 دفعه تکرار بکنید و نشون بدین. باز گردن رو میاریم به پایین و به بالا که اینا رو برنامه بعدی نشون دادم، نمیخوام وقت رو زیاد بگذارم. پس ببین بینندگان عزیز، برنامه و تمرین اینجا ارائه میدم، منتها شما بایستی انجام بدین. اگه انجام ندین 2 سال 3 سال دیگه مشکل دیسک گردن و یا RSI یا هر بیماری دیگه گرفتین، دیگه مقصر خودتونین. ما بایستی اینقدر آموزش تو کشور ما بره بالا که مردم تمام این تمرین‌ها رو بلد باشن و به طور روزمره این تمرین‌ها رو انجام بدیم. تمرین فرمول بارها گفتم، هر چقدر بیشتر انجام بدین بدنتون قوی‌تر و تقویت بالایی پیدا میکنه. به همین خاطر از کم براتون نشون میدم و هی میریم بالا که شما اینا رو به طور خوبی انجام بدین. کشش خیلی دیگه که خوبه اینه برای کامپیوتر که میتونید انجام بدین. عالی. طرف دیگه رو. یکی دیگه هم که خیلی خوبه، دستا رو سینه دوباره و میکشید عقب. ببینید تمام مایچ‌های این منطقه رو، ناحیه رو الان ما تقویت کردیم. اول گرم کردیم، تقویت کردیم و بعدش هم سرد کردیم، کشش‌ها رو انجام دادیم. و این 2 ماه که تکرار بشه، اون موقع این مایچه میتونه برای 10 ساعت نیرو تولید بکنه به جای 6 ساعت برسه به اون کوفتگی. پس اینا فرموله، اینا رو حساب کتاب میریم جلو. امیدوارم شما انجام بدین و زندگی خوب و خوبی داشته باشین. خب در اینجا به اتفاق النا خانم با شما خداحافظی میکنیم و امیدواریم که روزگار خوبی رو داشته باشین. تا برنامه بعد و هفته بعد، روزگار خوش. خدا نگهدار.